سلام، مهندس فرید نیا هستم از آموزشگاه معماری پایدار. در این ویدئو قصد دارم شما رو با محیط واقعی نرم افزار رویت آشنا بکنم و ببینیم این اپلیکیشن چند محیط متفاوت ترسیم در اختیار کاربران خودش قرار میده و چطوری تونسته با این فیچرز ها و ویژگی هایی که در اختیار مهندسین قرار داده حرف یک رو در دنیای مدل سازی به خودش اختصاص بده. پس با من همراه باشید. در نرم افزار رویت ما دو محیط متفاوت برای ترسیم داریم. البته در هوم پیج دو محیط متفاوت برای ترسیم برای ما معرفی شده. ما برای پروژه هایی که آبجکت هایی که در محیط مس هم ترسیم میکنیم باز یک محیط متفاوتی برای ترسیم آبجکت هایی که به صورت پوسته و مس تعریف میشن و بعد میاریم در محیط خود پروژه مدل و بهشون متریال میدیم و تبدیلشون میکنیم به دیوار، کف، سقف و فضاهای معماری باهاشون درست میکنیم، المان‌های معماری باهاشون درست میکنیم. هم یک محیط دیگه ای توی نرم افزار داریم. پس در هوم پیج همونطوری که از قسمت بالا دیده میشه دو تا آیکون، یکی اون آیکونی که حرف R که مشخصه نرم افزار رویت هست نمایش داده میشه و یکی هم که خود آیکون هوم نمایش داده میشه که کنترل دی هم بزنید میتونه این سویچ بشه بین فضای این قسمت از اپلیکیشن و فضای خود محیط نرم افزار. در قسمت مدل اگر شما یک پروژه به این صورت ترسیم کرده باشید اگر اوپن بزنید میتونید اون رو از درایوی که ذخیره شده فراخوانی بکنید یا فلش یا هر جا که اون پروژه با پسوند RVT ذخیره شده و از قسمت نیو شما میتونید وقتی که نیو رو کلیک میکنید یک پنجره برای شما باز میشه که به نام نیو پراجکت هست. در اینجا اگر دقت بکنید میگه تمپلیت فایل خودتون رو، تمپلیتی که میخوای فایل رو در اونجا ترسیم بکنی مشخص بکن. بچه‌ها اینجا یک در قسمت تمپلیت فایل اگر این فلش رو کلیک بکنید میتونید تمپلیت های متفاوتی رو برای شروع ترسیم با توجه به کاتگوری که میخواین مدل بکنید انتخاب بکنید. ولی فراخوانی این تمپلیت ها در این قسمت هم یک سری روش هایی داره که الان با هم دیگه اونها رو بررسی خواهیم کرد و از قسمت براوز هم باز میتونید این تمپلیت ها رو از اون قسمتی که ذخیره شدن فراخوانی بکنید. ولی باز وجود این قسمت برای شما دسترسی رو سریعتر به تمپلیتی که مورد نظرتون هست برقرار میکنه تا اینکه برید از قسمت براوز هر دفعه اون تمپلیت مورد نیاز خودتون رو باز بکنید. و در قسمت کرییت نیو حتما باید اگر پروژهتون رو میخواین به صورت فایل RVT ذخیره بکنید، فایل به صورت پروژه رویت میخواد تعریف بشه، حتما باید پروژه تیک بخوره و بعد اوکی بکنید. حالا از این رو ما برای قسمت مدلز گفتیم، بریم ببینیم که چطوری میتونیم تمپلیت های مورد نیاز خودمون رو از این قسمت باز بکنیم و اصلا مفهوم تمپلیت در نرم افزار به چه صورته. ما همینطوری که اینجا میبینید قسمت نیو که فراخوانی تمپلیت برای مدل سازی پروژکت های رویت هست، هم برای مدلز ها آبجکت های مثل دیوار، کف، سقف و آبجکت هایی که به عنوان یک بنای ساختمانی مثل داکت ها، لوله های تاسیساتی، کاندویت ها یا با توجه به هر کاتگوری شما هر نیازی که بر مدل سازی دارید میتونید اینجا از قسمت نیو تمپلیت مورد نیاز اون رو فراخوانی بکنید. هم برای فامیلیز ها شما این قسمت نیو رو دارین. حالا یه توضیح کلی برای فامیلی بدم، این هستش که همون دیوار، کف و سقفی که در رویت شما انتخاب میکنید تا
پروژه خودتون رو مدل بکنید، اونها یک سری فامیلی هستن، ولی فامیلی های سیستمی هستن، فامیلی هایی هستن که خود نرم افزار رویت در اختیار کاربرش قرار داده بر مدل سازی. ولی ما یک سری فامیلی ها هم داریم، فامیلی های لودیبل هستن در محیطی که مختص به مدل سازی این فامیلی ها در این برنامه معرفی شده. اینها ساخته میشن و بعد لود میشن در داخل پروژه، یا ممکنه این فامیلی ها رو شما از یک جای دیگه از شرکت های سازنده فامیلی مثل خود بیم آبجکت و اینها خریداری بکنید و بعد در مسیری که الان بهتون میگم توی برنامه قرار بدین و بعد با توجه به نیازی که در قسمت‌های مختلف پروژه دارید اونها رو لود بکنید داخل پروژه. مثل چی؟ مثل میز، صندلی، مثل تمام آبجکت‌های آماده‌ای که شما به عنوان یک آبجکت آماده میتونید وارد این نرم افزار بکنید. و یا اینکه ما یک قسمت از فامیلی ها هم داریم که فامیلی های درجا هستن. فامیلی های درجا فامیلی هایی هستن که ما یک قسمت از پروژه‌مون یک دیواری داریم، یک انحنایی داره، یک مدل خاصی داره و ما این رو نمیتونیم با استفاده از فرمت خاصی که یا با استفاده از دستورهایی که برای مدل سازی دیوار تعریف شده بیاین مدل بکنیم و میایم از اون قسمت فامیلی های کامپوننت استفاده میکنیم و اونها رو مدل میکنیم. پس تمام اینها رو گفتم که با همدیگه برسیم به اینکه چطوری میتونیم این تمپلیت ها رو تو این نرم افزار وارد بکنیم و اصلا مفهوم تمپلیت رو بیایم با همدیگه در این نرم افزار بررسی بکنیم. بچه‌ها از قسمت نیو من اگر روی هوم کلیک بکنم وارد محیط نرم افزار خواهم شد و از قسمت فایل بهتون گفتم این رو بهش میگن فایل تب. فایل تب رو که کلیک میکنید تمام آپشن هایی که به صورت استاندارد در تمام نرم افزارها معرفی شده برای باز کردن یک پروژه، برای اینکه شما بتونید هم تمپلیت رو هم فایل هایی با پسوندهای دیگه رو در این برنامه اوپن بکنید، برای سیو از کردن پروژه، برای اکسپورت کردن، مثلا برای اینکه ما بتونیم خروجی از این فایلی که ترسیم کردیم برای نرم افزارهای دیگه با پسوندهای متفاوت داشته باشیم، پرینت گرفتن و بقیه موارد رو تو قسمت فایل تب داریم. حالا از قسمت فایل تب در این قسمت بچه‌ها، یعنی در ستون اول نه در ستون دوم، اگر ما آپشنز رو کلیک بکنیم یک پنجره به نام پنجره آپشنز برای ما باز خواهد شد. در اینجا شما باید فایل لوکیشنز رو انتخاب بکنید. در این قسمت باید فایل لوکیشنز رو انتخاب بکنیم و از قسمت پراجکت تمپلیتس دقت بکنید بچه‌ها. وقتی که ما میخوایم یک تمپلیت رو در این برنامه برای پروژه فراخوانی بکنیم، فراخوانی تمپلیت برای پروژه همونطور که خودش نوشته از قسمت پراجکت تمپلیتس قابل انجام خواهد بود. این مثبت رو وقتی شما کلیک میکنید در پنجره Browse for Template فایل شما میتونید این مسیری که بهتون میگم رو حتما دنبال بکنید. از درایو سی میریم تو قسمت پروگرام دیتا و بعد میریم تو قسمت اتودسک. از قسمت اتودسک باید بیاین اون ورژنی که برنامه‌تون رو نصب کردید. به عنوان مثال من الان اینجا نگاه کنید، در این قسمت اتودسک رویت 2025 رو نصب کردم. بعد بیام RVT 2025 رو انتخاب بکنم. همینطوری که میبینید روی سیستم من RVT 2024 2023 وجود داره، ولی ورژنی که میخوام تمپلیت رو در اون ورژن فراخوانی بکنم انتخاب میکنم. اینجا دو بار کلیک میکنید و بعد میاین از قسمت تمپلیت و همینطوری که میبینید در قسمت تمپلیت برای کشورهای متفاوت فامیلی ها و تمپلیت های متفاوت به صورت پیش‌فرض تو این برنامه ساخته شده و قرار گرفته. مثلا برای انگلستان هست، ایتالیا هست، کره هست و ما به دلیل اینکه تو کشور ایران بیشتر با
واحد متریک کار میکنیم، تمپلیت انگلیش رو انتخاب میکنیم. اینجا که دبل کلیک بکنید بچه‌ها، انواع تمپلیت ها برای کاتگوری های متفاوت در این برنامه برای شما معرفی شده. اگر شما میخواین توی مدل سازی رو در تمپلیت معماری انجام بدید، باید دیفالت متریک رو انتخاب بکنید. دقت کنید بچه‌ها، لازم نیست که شما حفظ بکنید. خیلی وقتها توی سوال هایی که ما میدیم برای اینکه بتونید سرتیفیکیت رو بگیرید بعد از پاسخ دادن به سوال ها و گذراندن آزمون، باید وارد جزئیات بشیم. یکی از سوال ها شاید این باشه که پسوند تمپلیت در نرم افزار رویت چیه؟ اگر کمی دقت بکنید میبینید که پسوند تمپلیت در نرم افزار رویت RTE هست، رویت تمپلیت. بعد از انتخاب تمپلیت انگلیش، با توجه به اینکه در چه کاتگوری میخواید مدل سازی خودتون رو انجام بدید، اون تمپلیت مورد نظر رو انتخاب میکنید. به عنوان مثال اگر میخواید مدل سازی رو در فضای معماری انجام بدید، دیفالت متریک رو انتخاب میکنید. و اگر بخواید برای تأسیسات برق مدل سازی رو انجام بدید، الکتریکال دیفالت متریک رو انتخاب میکنید. اگر میخواید پروژه تأسیسات رو مدل بکنید، مکانیکال دیفالت متریک رو انتخاب میکنید. و اگر بخواهید دو تا کاتگوری تأسیسات و برق رو با همدیگه در یک تمپلیت مدل بکنید، از سیستمز دیفالت متریک استفاده میکنید. الان یه موضوع خیلی مهم رو با هم در میون بذاریم. وقتی شما میخواین امتحان بدید و سرتیفیکیت آموزشگاه رو دریافت بکنید، سوال ها یه مقدار با جزئیات ارائه میشه بچه‌ها. اصلا هم لازم نیست شما حفظ بکنید. الان نگاه بکنید، ما میخوایم یک تمپلیت رو فراخوانی بکنیم و پسوند تمپلیت هایی که به شما معرفی شدن چی هست؟ RTE. پس این رو در نظر بگیرید که پسوند تمپلیت RTE هست، یعنی رویت تمپلیت. اصلا هم لازم نیست حفظ بکنید. رویت تمپلیت پسوند تمپلیت توی نرم افزار رویت برای پروژه ها هست. برای فامیلی ها این پسوند متفاوت خواهد بود. حالا با توجه به این که من میخوام یک تمپلیتی برای فضای مدل سازی آبجکت های معماری بسازم و انتخاب بکنم، دیفالت متریک رو انتخاب میکنم. همینجا یک نکته خیلی مهم بهتون بگم. شاید شما از همین اول پروژه بخواید تمپلیتی با نام اختصاصی پروژه خودتون بسازید. اصلاً کار مشکلی نیست. اینجا کپی میگیرید از دیفالت متریک، اینجا در همین فضا پیست میکنید و تمپلیتی که با نام خاصی که بر پروژهتون میخواید اینجا سیو میکنید. به عنوان مثال اگر ما تمپلیتی رو به نام پایدار آرچ و نام اول پروژمون مثلا پروژه شاینینگ استار هست، لازم هم نیست انقدر طولانی باشه. حالا پروژه‌ای که ما در سایتمون برای مدرسه ستاره های درخشان معرفی کردیم رو اینجا میخوام برای تمپلیتش، برای مدل سازی معماریش یک تمپلیت از اول به صورت اختصاصی بسازیم. اینجا چیکار میکنیم بچه‌ها؟ الان این تمپلیتی که ساختیم رو ما این تمپلیت رو کپی گرفتیم از دیفالت متریک، یعنی در حقیقت همون تمپلیت مختص مدل سازی فضای معماری هست، فقط نامش رو تغییر دادیم چون از روی همون تمپلیت کپی گرفتیم. اینجا این رو سلکتش میکنید، اوپن میکنیم. نگاه کنید بچه‌ها، الان پایدار شاینینگ، اینجا اگه اینو باز بکنم میتونید پایدار آرچ شاینینگ استار اینجا نشسته. با این فلش ها میتونید بیاریدش بالا. حالا اگر اینجا اوکی بکنید، تمپلیتی که برای شما باز خواهد شد همونه. دوباره من میرم از فضای هوم
نیو رو میزنم. نگاه کنید بچه‌ها، اولین تمپلیتی که در پنجره نیو پروژکت برای شما میتونه سلکت بشه و به طور پیش‌فرض اینجا نشسته، همون تمپلیتی بود که اونجا انتخابش کردیم. اینو میتونید حتما قسمت کرییت نیو روی پروژکت باشه اوکی بکنید. گفتم از قسمت براوز هم شما میتونید تمپلیت مورد نیاز خودتون رو فراخوانی بکنید. همین تمپلیت یا یک تمپلیت دیگه رو اگه بخواین، حالا مثلا الان دیفالت متریک رو میخوایم، اینو میتونیم اوپن بکنیم، اینجا میشینه و میتونید اوکیش بکنید. این دوتا اصلا با هم دیگه فرقی نداره، فقط قسمت اول یک مقدار فراخوانی تمپلیت سریعتر خواهد بود. حالا این محیطی که برای ما باز میشه محیط نرم افزار رویت هست. در این محیط با تمپلیتی که خودمون هم به صورت اختصاصی ساختیم، هم تمپلیت فضای معماری رو باز کردیم، میتونیم مدل سازی آبجکت های معماری رو انجام بدیم. بچه‌ها، اولین نواری که اینجا به شما نشون داده میشه نوار عنوان یا تایتل بار هست. در نوار عنوان دو قسمت آیکون پیشفرض برنامه رویت رو داریم، هوم پیج رو داریم که گفتم همونطور که سویچ کردیم بین این، از قسمت قبل میتونیم وارد اولین فضایی بشیم که با لود شدن برنامه شما میبینید. دوباره هم کنترل دی رو بزنید یا دوباره روی این فشار بدیم وارد این محیط خواهیم شد. از این قسمت تا اینجا رو بهش گفتیم نوار کویک اکسس تولبار. در نوار کویک اکسس تولبار شما ابزارهایی رو قرار میدین که خیلی بیشتر با اونها سر و کار دارید و میتونید اونها رو سریعتر فراخوانی بکنید. به عنوان مثال اینجا قسمت اوپن هست و یا مثلا پرینت هست، قسمت دیمنشنز رو قرار دادن. هر کدوم الان تکسه، هر کدوم از این ابزارها رو شما بخواید توی این نوار اضافه بکنید. کافیه مثلا روی وال کلیک راست بکنید، اد تو کویک اکسس تولبار رو بزنید، میبینید که الان اون ابزار وال که شورتکیش هست WA اینجا قرار میگیره. اینجا اگر این فلش رو شما کلیک بکنید میبینید یک سری فیچرز ها و ویژگی هایی رو برای این نوار معرفی کرده. این قسمت رو اگر تیک بزنید شو بیلو دی ریبن، این نوار رو به زیر نوار کویک اکسس تولبار رو به زیر نوار ریبن منتقل میکنه. این نوار شامل یک سری تب ها هست که با توجه به هر تب یک سری ابزارهای خاصی برای مدل کردن اون کاتگوری در قسمت پنل خاص خودش قرار داده شده. دوباره اگر این رو باز بکنید شو اباو دی ریبن رو بزنید، این نوار کویک اکسس تولبار به موقعیت قبلی خودش منتقل خواهد شد. و یک آیتم دیگه که اینجا برای شما قرار داده این هستش که کاستومایز کردن کویک اکسس تولبار هست، به این صورت که اگر اینجا کلیک بکنید پنجره کاستومایز کویک اکسس تولبار باز خواهد شد. هر کدوم از اینها نگاه کنید الان ریدو و آندو اینجا قرار داده شده. میخواین مثلا این دوتا بره بالاتر از قسمت اوپن قرار بگیره، میتونید هر کدوم از اینها رو انتخاب بکنید و با این فلش ها منتقلشون بکنید در قسمت بالا و با اینها جابجایی داشته باشید. اگر میخواین یک نوار سپراتر یا جدا کننده بین اینها بیفته تا بتونید هر کدوم از آیکون ها رو به طور خاص‌تر و دسته‌بندی اینها رو جدا بکنید، از اینجا اد سپریتر رو میزنید و میبینید اینجا یک خط جدا کننده بین این دوتا آیکون میفته. اینجا اگه اوکی بکنید میبینید که این خط سپریتر یا جدا کننده اینجا افتاده و اگر بخواید این خط رو دوباره پاک بکنید از این قسمت کاستومایز کویک اکسس تولبار رو میزنید، خطتون رو انتخاب میکنید و با این فلش دیلیتش میکنید. به این ترتیب میتونید این آیکون هایی که اینجا فراخوانی کردید رو در دسته های مجزا قرار بدید و اونها رو مدیریت بکنید. در این قسمت در همین نوار قسمت بالایی تایتل بار شما یک قسمت دارید که میاد معرفی میکنه که برنامه شما چه ورژنی هست و نام برنامه شما رو در این قسمت شما معرفی برنامه‌تون رو میبینید و اینکه پروژه‌ای که دارین، نام پروژه‌ای که دارین کار میکنید، نام فایلی که بازه
و از اینجا تا اینجا بستگی داره به این که شما لایسنس اورجینال تهیه کرده اید یا نه. اگر لایسنس اورجینال تهیه کردید و با توجه به اینکه شما حتما باید به اینترنت متصل باشید تا بتونید با این نرم افزار کار بکنید، خیلی سریع میتونید از این قسمت بیاین پرایوسی ستینگ خودتون رو بررسی بکنید که ببینید تو این برنامه وضعیت اکانت شما به چه صورت هست. حالا اگر یک مقدار صبر بکنیم که به اینترنت متصل بشیم، میبینیم که در اینجا با توجه به اینکه ساینینگ ما کردیم یک سری آپشنز ها و ویژگی های اختصاصی به ما داده میشه. در این قسمت سکیوریتی داده میشه، در قسمت ستینگ و آپشنز هایی که اینجا اتودسک در اختیار کاربرانی که لایسنس دارن میتونه قرار بده. در قسمت این علامت سوال رو که میزنید، اینجا قسمت هلپ هست، اینجا پرایوسی ستینگ هست، اینجا رویت کامیونیتی رو به عنوان مثال اگه بزنیم میتونیم به صورت سریع به خود سایت اتودسک متصل بشین. شما میتونید اینها رو خریداری بکنید و به برنامه‌های لایسنس‌دارتون اضافه بکنید. یک مشکلی که در یادگیری نرم افزارها به صورت آنلاین وجود داره این هست که کاربران باید چندین بار ویدیو رو پاز بکنن و دستورها رو یادداشت بکنن. بچه‌ها ما با یک نرم افزار کاملا تخصصی سر و کار داریم و این نرم افزار چندین آیتم و دستور به صورت زبان نرم افزار هم یک زبان انگلیسی هست و ناآشنا برای بچه‌ها و شما مجبور هستین که این دستورها رو یادداشت بکنید چون واقعا زیاد هست و واقعا فراره. و پاز کردن ویدیو، نگاه کردن چند باره ویدیو شما رو ممکنه خسته بکنه و اینکه احساس بکنید که با یک نرم افزار خیلی مشکل و یک سری مسائلی پیش رو خواهید داشت که حل کردنش براتون غیر ممکنه و خیلی از بچه‌ها رو من دیدم که با علاقه شروع میکنن به یادگیری این نرم افزار، ولی بعد از مدتی به خاطر زیاد بودن دستورها، به خاطر اینکه واقعا یک برنامه پروفشنال و حرفه‌ای برای رشته‌های مهندسی هست و خیلی میتونه براشون مفید باشه، این رو کنار میذارن. سعی کردم فایل PDF این دستورها رو براتون آماده بکنم تو هر مرحله تا در وقتی که شما صرف میکنید برای یادداشت کردن این دستورها صرفه‌جویی باشه. یک بار از فضای محیط واقعی نرم افزار مفهوم تمپلیت رو بهتون توضیح دادم. الان خیلی سریع از روی فایل PDFی که براتون آماده کردم این مسئله رو با هم دیگه بررسی میکنیم که هم ریویو بشه و هم این که ببینید خوندن این فایل ها چقدر میتونه به شما کمک بکنه که هم در وقتتون صرفه جویی بشه و هم مهارت شما و تسلط شما در یادگیری این برنامه و کار کردن باهاش بالاتر بره. در این قسمت میخوام مفهوم تمپلیت در نرم افزار رویت رو توضیح بدم. یک سری از تنظیمات پیشرفت که برای برنامه تعریف شده در قالب تمپلیت در دسترس استفاده کنندگان قرار میگیره. شما نیز بنا به نیاز پروژه میتونید تنظیمات خاصی رو برای لایه بندی دیوارها، لایه بندی سقف و کف، ضخامت قلم‌ها و انواع مختلف کارهایی که میتونید اینجا شخصی سازی بکنید انجام بدید و اونها رو حتی برای پروژه های مشابه هم مورد استفاده قرار بدید تا در زمان انجام این تنظیمات دوباره صرفه جویی بشه. حالا ما چیکار میکنیم برای فراخوانی تمپلیت؟ همونطور که بهتون توضیح دادم قبلا، میریم درایو سی، پروگرام دیتا، اتودسک، ورژنی که شما دارید توی اون ورژن کار میکنید رو RVTش رو انتخاب میکنید. حتما توجه بکنید RVT ورژن مورد نظرتون رو انتخاب بکنید و بعد چون میخواید تمپلیت رو فراخوانی بکنید تمپلیت رو انتخاب میکنید. خب برای اینکه همونطور که توی محیط واقعی نرم افزار بررسی کردیم از درایو سی، پروگرام دیتا، اتودسک
و اون ورژنی که دارین تو برنامه کار میکنید RBT 2025 رو انتخاب میکنید و باید، چون که الان ما میخوایم تمپلیتمون رو فراخوانی بکنیم، تمپلیت رو انتخاب میکنیم بچه‌ها. اینجا هم بهتون گفتم اگر میخواین به متریک کار بکنید پوشه انگلیش رو انتخاب بکنید و بعد بچه‌هایی که میخوان مدل سازی رو در فضای مموری کار بکنن دیفالت متریک رو انتخاب میکنن. اگر هم بخواهید تمپلیت اختصاصی به نام خودتون و پروژه‌ای که دارین کار بکنید از این کپی میگیرید و میاین نامش رو تغییر میدید. و بعد اگر حالا تو مسیری که داشتیم پیش میرفتیم اصلا برنامه رویت تمپلیت نداشت، حالا چی کار میکنیم بچه‌ها؟ باید بیایم در برنامه رویت کانتنت لایبرریز اون ورژنی که داریم کار میکنیم رو سرچ بکنیم. مینویسید اتودسک رویت کانتنت لایبرریز با اون حالا ورژن 2025 که ما داریم کار میکنیم اینجا سرچ میکنید و بعد اولین آیتم اتودسک رویت کانتنت که به شما نمایش داده میشه رو انتخاب میکنید و از این قسمت باید بیاین قسمت کانتنت پکسش VI رو برای US انتخاب کنید. US English Content VI for Revit 2025 انتخاب میشه و بعد اینجا برنامه رویتتون اگر باز هست رو کلوز میکنید و چون فایل اگزه هست خودش به صورت پیش‌فرض در مسیری که ما گفتیم میشینه این فایل و به این ترتیب تمپلیتی که شما ناقص بود، حالا رویتتون ممکنه وقتی که کرک شده این کار رو انجام میدید رویت ممکنه تمپلیتش به صورت ناقص باشه، این تکمیل خواهد شد. و اینجا هم براتون توضیح دادم که اگر میخواستیم تمپلیت اختصاصی برای یک پروژه بسازیم به چه صورت عمل میکنیم. این فایل ها رو مطالعه بکنید، باز هم بهتون توضیح دادم و در این قسمت بهتون گفتم اگر بعد از انجام تنظیمات مربوطه به قسمت‌های مختلف پروژه بخوایم تمپلیت اختصاصی بسازیم چیکار می‌کنیم؟ اگر در این قسمت ما مثلا یه پروژه مدل کردیم و در مدل کردن پروژه‌مون در انتها به این نتیجه میرسیم که بخوایم تمام این ویژگی ها رو چیکار بکنیم، این ویژگی ها رو بیایم حالا اومدیم یک سری دیوارهای خاص ساختیم، اینجا میخوایم یه تمپلیت اختصاصی بسازیم، اومدیم خط اندازه های متفاوت رو برای اسکیل های متفاوت ساختیم، اومدیم مثلا لول هد های متفاوت رو درست کردیم و میخوایم اینجا حالا چیکار بکنیم. حالا پروژه‌مون به انتها رسیده و میخوایم این کارهایی که اینجا انجام دادیم رو در قالب یک تمپلیت ذخیره کنیم. از قسمت فایل سیو از میرید، اینجا تمپلیت رو دیگه پروژکت رو انتخاب نمی کنید، تمپلیت رو انتخاب بکنیم. حواستون هم باشه میتونید تمام آبجکت های ترسیمی رو پاک بکنید. تمپلیت رو انتخاب میکنید، باز هم همون مسیر درایو سی، پروگرام دیتا، اتودسک، RBT، تمپلیت و همون پوشه رو انتخاب میکنید. اینجا حالا بچه ها نگاه کنید سیو برای شما فعاله. میتونید با نام پروژه‌ای که دارید مثلا اسکول شاینینگ استار تو اینجا پروژه‌تون رو با یک تمپلیت اختصاصی سیو بکنید. بعداً مشابه با همون روشی که برای بازخوانی تمپلیت های دیفالت متریک یا مکانیکال دیفالت متریک گفتیم، این تمپلیتی هم که ذخیره کردید میتونید فراخوانی بکنید. ممنونم که با من همراه بودید.